بسم الله الرحمن الرحیم هست کلید در گنج حکیم. سلام و صلوات خدا و فرشته ها و بنده های خدا همه بر حضرت ختم المرسلین سید الانبیا اشرف الانبیا و خاندان مطهرشون، و سلام به همه شما هم نفسای یاد خدا، بنده های خوب خدا. الهی که خوب باشین، قبول باشه طاعاتتون، بندگیاتون تا به اینجای ماه خدا رجب المرجب، و خدا کنه که ما رو هم از دعای خیر خودتون محروم نکرده باشید. برای ما نفس بزنید که ما اینجا، یعنی حرم امامزادگان ابراهیم و محمد علیهم السلام در شهر قم، دعاگوی شما هستیم و نایب الزیارتون انشالله که شما رو اینجا به زودی زیارت بکنیم. با این امید و آرزو از شما دعوت میکنم یه چیزی حدود نیم ساعت وقت بذارید و تا پایان برنامه خودتون رو تماشا بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. چهارشنبه است، کارشناسمون استاد صبوحی هستند. موضوعمون هم مقاومت در برابر سختی ها و تنگناها، فشارهایی که ستمگران و ظالمان به ما میارن تو زندگی از منظر قرآن کریم. آقا سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم و رحمت الله. ممنونم از لطفتون. عرض ادب و احترام، عرض سلام خدمت بینندگان محترم برنامه یاد خدا. خوشحالیم که در خدمتتون هستیم. امیدوارم همراه با شما از محضر نورانی سوره مبارکه حدید بیشترین استفاده رو ببریم انشاءالله به برکت فرمایشات شما. خب ما تا آیه انتهای آیه 11 رو از شما شنیدیم. بله. بسم الله در خدمتی. در آیات 7 تا 11 سوره مبارکه حدید یک مطلبی به ما آموزش داده شد، اون که ایمانتون رو باید با انفاق اثبات بکنید. اما متوجه شدیم انفاقی که از ما خواسته شده انفاق مال فقط نیست، چون هم انفاق مطرح شد هم قتال. همینطوره، انفاق مال و انفاق جانه. یه نکته هم تأکید شد که زمان شناس باشید، فرصت رو از دست ندید. قبل از گشایش اگر مال و جانتون رو به میدان بیارید خیلی با ارزشتر، قیمتیتر نزد خدا هست تا اینکه بخواید بعد از گشایش از مال و جانتون بگذرید. پس زمان شناس هم باشید، سبقت بگیریم، زمان رو بشناسیم، سبقت بگیریم در انفاق مال و جان در راه خدا. این چیزی بود که ما از آیات 7 تا 11 یاد گرفته بودیم. اینم ضمیمه کنم تو این یادآوری که این انفاق مال و جانه لبیک بود به دعوت حجت خدا، به دعوت ولی خدا. یعنی قراره وقتی که ولی خدا تشخیص داده تو یک صحنه‌ای، تو یک عرصه‌ای نیاز به حضور ما هست، نیاز به مال ما هست، نیاز به جان ما هست، ما اونجا لبیک گو باشیم. این مسئله در چارچوب ولایت طراحی شده و خروجیش هم اینه که برای ما فایدهش اینه که از ظلمت‌ها به نور برسیم. من تو برنامه قبلی اشاره کرده بودم این کلمه نور رو به خاطر بسپرید. در سوره مبارکه حدید با کلمه نور کار داریم. حالا در برنامه امروز از آیه 12 تا 15 رو میخوایم استفاده کنیم. این دسته سوم از آیات سوره حدیده، میخواد ما رو ببره تو فضای قیامت و اتفاقاتی که در قیامت رقم میخوره. چرا ما رو میبره تو قیامت؟ در دسته قبلی گفت بیاید قرض بدید. من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا. کی حاضره به خدا قرض نیکو بده، از جان و مالش در راه خدا بگذره، اینا رو به خدا قرض بده. فیضاعفه له، خدا چند برابر کنه بهش پس بده. کی خدا قراره پس ما بده؟ کجا و چه جوری؟ میفرماد یوم تر المؤمنین و المؤمنات، یه روزی میرسه میبینی مردان مؤمن و زنان مؤمن رو. حالا مؤمن در اینجا با توجه به آیات قبلی کیه؟ مؤمن در اینجا کسیه که انفاق کرده باشه، از جان و داراییش کرده. پس حالا که انفاق کرده از ظلمت‌ها رسیده به چی؟ نور. به نور. پس ببینیم یوم تر المؤمنین و المؤمنات یسعی نورهم بین ایدیهم و بایمانهم. یه روزی میرسه میبینی مردان مؤمن و زنان مؤمن رو که نورشون یسعی یعنی تلالو کردن، نور فوران کردن، نور فوران میکنه، تلالو میکنه. من بین ایدیهم و بایمانهم، از پیش روشون و سمت راستشون. خواهش میکنم به اینم دقت کنیم. پیش رو سمت راست کجا موند؟ چپ و پشت سر موند. اینا رو هنوز نگفته. این دوتا روشنه.
پیش رو روشن، سمت راست روشن. بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانهار. بشارت باد بر شما ای مؤمنان امروز بهشت هایی که نهرها از کف آن روان است، خالدین فیها، دیگه جاودانه اید تو این بهشت ها. ذالک هو الفوز العظیم، این همون رستگاری با عظمتی است که به شما وعده داده میشد. شما رسیدید به رستگاری، رسیدید. حالا دقیقا همین روز یوم یقول المنافقون والمنافقات، در همین روزی که مردان و زنان مؤمن اینطور نورانی هستند و بهشون بشارت داده میشه، مردان و زنان منافق رو هم ببینید اینا چی میگن. حالا من همینجا میخوام بازم استفاده کنم. مؤمنون گفتیم کیا بودن؟ اونایی که ایمانشون رو با انفاق امضا کردن، ثابت کردن با گذشتن از مال و جان، انفاق مال و جان در رکاب ولی خدا و در راه خدا، از ظلمت به نور رسید. از ظلمت به نور رسیدن. پس منافقون میشن کیا؟ منافقون میشن اونایی که ادعای ایمان کردند ولی اما اثبات نکردن، با انفاق اثبات نکردن و در ظلمت موندن. تعبیر منافق تو قرآن با انفاق با هم به هم گره خورده است، از یه ماده است. گفته میشه انفاق منافق، هر دو از نفقه است. انفاق یعنی از بین بردن نفاق. تو معانی باب افعال تو زبان عربی یکیش از بین بردن معنی ماده فعله. حالا اهل ادبیات عرب اینو میدونن. یعنی انفاق، مفهوم انفاق از بین بردن نفاق، کار انفاق از بین بردن نفاق. یعنی اگر خلاصه لب کلام، کسی که اهل انفاق نیست منافقه. کسی که ایمانش رو با انفاق ثابت نکنه یه ادعایی داره، عمل پشتش نیست. یه ادعایی داره، پشتوانه‌ای نداره. بین ظاهر و باطنش چیه؟ فاصله است. به این فاصله ظاهر و باطن میگن نفاق. همون میشه نفاق یعنی شکاف. کسی که اهل انفاق نیست میشه منافق. این میشه منافق. یعنی ادعا میکنه ولی اثبات عمل نمیکنه. ظاهر و باطنش رو هم منطبق نمیشه. خب حالا این چی میگه؟ ما گفتیم مؤمنان رسیدن به نور. الناس عبید الدنیا. احسن. و دین لایق علی السنته. حالا این مؤمنه گفتیم اونیه که به نور رسیده. شما به من بگید منافقه پس در چه وضعیتیه؟ میگن به ظلمت. تو ظلمت گرفتاره. ببینیم یوم یقول المنافقون والمنافقات، یه روزی میرسه مردان و زنان منافق میگن، به کی میگن؟ للذین آمنو، به مؤمنا میگن. کدوم مؤمنا؟ مؤمنایی که رو به رو و سمت راستشون روشنه. به اینا میگن انظرونا، آی مؤمنا به ما نگاه کنید، نقتبس من نورکم، ما موندیم تو تاریکی، روتون رو برگردونید، یه نگاه به ما بندازید، ما هم از نور شما یک بهره‌ای بگیریم، روشن بشه اطرافمون. نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا. به اینا گفته میشه برگردید از پشت سرتون التماس نور کنید. منظور مؤمنا از این جواب به اینا چیه؟ میگن یعنی شما نور از دنیا باید با خودت میآوردی. تو دنیا خدا یاد داده بود که چجوری از ظلمت ها به نور برسی، مسیر ولایت طراحی شده بود، لبیک باید میگفتی، انفاق باید میکردی، از مال و جانت در راه خدا باید میگذشتی. اینطوری بنا بود به نور برسیم، باید از دنیا با خودت میآوردی. ولی این منافقه تو اون لحظه و تو اون صحنه تصور میکنه که باید از پشت سرش نور طلب کنه. تا برمیگرده از پشت سر التماس نور کنه، فضرب بینهم بالسور، یک دیوار بلندی بین مؤمنین و منافقین اونجا کشیده میشه. تو این فاصله‌ای که منافق برمیگرده پشت سر نور بخواد، این دیواره کشیده میشه، مؤمنان رو از منافقان جدا میکنه. همینجا بگم تا وقتی این دیواره نیست، نور مؤمنان فقط روبرو و سمت راسته که منافقان بهره ازش نبرن. وقتی دیوار کشیده میشه، تو قرآن یه آیه‌ای داریم اونجا مؤمنان میگن ربنا اتمم لنا نورنا، حالا کاملش کن. دیگه سمت چپ و پشت سرم روشن میشه چون اون دیوار کشیده شد. حالا بگذاریم. فضرب بینهم بالسور، یه دیوار بلندی بین مؤمنان و منافقان کشیده میشه، لهو باب، که این دیوار دری داره. اونا جمع میشن جلوی در، ازدحام میکنن منافقین، میخوان همه برن داخل اون محوطه‌ای که مؤمنان اونجا هستن. خدا میفرماید باطنه فیه الرحمه، قسمت داخلی این دیوار یه قسمتی رو جدا کرده، اون قسمت داخلی فیه الرحمه، رحمت خدا اونجا موج میزنه. و ظاهره، و پشت این دیوار که منافقان اونجا قرار گرفتن،
من قبله العذاب، از خود این دیوار به منافقان عذاب میرسه. یعنی مهمترین عذابی که این منافقان رو میگیره اینه که چرا دیوار کشیده شد، چرا ما رو جدا کردن پس از این نورانیا، از این کسانی که مشمول رحمت خدا هستن. ینادونهم، از همون پشت دیوار منافقان شروع میکنن داد و فریاد کردن خطاب به مؤمنین. ینادونهم، ندا میکنن، داد میزنن. الم نکن معکم، آیا ما با شما نبودیم؟ بابا ما تو دنیا با هم بودیم، با هم میرفتیم سر کار، با هم میرفتیم سر خونه زندگی، با هم میرفتیم درس و بحث، ما داشتیم با هم زندگی میکردیم. الم نکن معکم قالوا بلا، مؤمنین میگن بله با هم بودیم. ولکنکم، اما شما یه فرقی داشتید با ما، شما گرفتار شدید. فتنتم انفسکم و تربستم، هی امروز و فردا کردید، گفتید باشه فردا، باشه فردا، باشه فردا. ورتبتم، اونقدر به تأخیر انداختید که به شک افتادید، دچار شک شدید. و غرتکم الامانی، و آرزوهای دور و دراز شما رو فریب داد. حتی جاء امر الله و غرکم بالله الغرور، تا وقتی که فرمان خدا یعنی مرگ رسید. اما وقتی رسید که شما دیگه فریفته دنیا و فریفته امانی این دنیا، آرزوهای دور و دراز این دنیا شده بودید. در حقیقت اون دیوار مؤمن و منافق رو جدا میکنه. این آیات یک انذار و تبشیر دیگه، ما بگه حواستون باشه، اون دعوت به ایمان و انفاق رو لبیک گفتید به نور میرسید، این وضعیته. اگر لبیک نگفتید تو ظلمت میمونید، فردای قیامت التماس نور خواهید کرد ولی فایده حالتون نداره، نخواهد داشت. اونجایی که محل دریافته حالا یا نور یا ظلمته تو همین دنیاست، تو وسط همین آزمون‌ها و اطلاعات و ایناست که به قول تعبیر قبلی شما غربال میشه، خالص‌ترها جدا سازی میشن و توی این فرصت هاست که باید استفاده بکنیم و خودمون رو رشد بدیم. توکل به خدا. تا آیه چند رسیدیم؟ ما الان رسیدیم به آیه 14 رسیدیم. آیه 15 هم مونده که حالا اگر فرصت بشه یه فاصله بگیریم و برگردیم از ابتدای 15 شروع می‌فرمایید سوره مبارکه حدید. بریم و برگردیم، دل میدیم به ادامه فرمایشات آقای صبوحی عزیز. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم بفرج. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. از ابتدای آیه 15 سوره مبارکه حدید ادامه میدن، مطالبشون آقای صبوحی استفاده. بله، بحث این بود که منافقان پشت این دیوار روز قیامت وایسادن، تجمع کردن، مؤمنان رو صدا میزنن که ما با شما بودیم، چرا امروز ما رو جدا کردن و اینا. مؤمنان میگن بله با هم بودیم، با یه فرقی که شما گرفتار دنیا شدید، فریب دنیا شما رو گرفت و متاسفانه امروز فردا کردید، به شک افتادید، در نهایت آرزوهای دور و دراز مشغول شدید و دیگه همه چی یادتون رفت که اصلا برای چی به دنیا آمده بودید، چیکار بنا بود بکنید. آقا ظلمتی بود، نوری بود، حرکتی بود، همه چی رو فراموش کردید و دیگه مرگ تو این حالت شما رو گرفت. فالیوم، پس امروز. این ادامه سخنیه که مؤمنان به منافقان میگن. یا اینطوری بگم ادامه سخنیه که خدا به تعبیری داره به این منافقان میگه، از زبان خداست. فالیوم، پس امروز. لا یؤخذ منکم فدیه، امروز دیگه دست و جیب نکنید. فدیه یه مالیه که انسان ببخشه و بخواد جون خودشو نجات بده، یه آسیبی رو از خودش دور کنه. امروز دیگه فایده نداره. دست جیب نکنید، نه جیبی هست، نه دستی برای جیب رفتن، موقعی که باید نه پولی برای خرج کردی نکردی. بلا من الذین کفروا، امروز شماها دیگه با کافران همراهید. زندگیتون در دنیا با مؤمنان بود، امروز دیوار کشیدیم، از مؤمنان جداتون کردیم، با کافران همراهید. همون معامله‌ای که با کافران میکنیم با شما خواهیم کرد. نه از شما فدیه قبول میشه و نه از کافران. مأواکم النار، مأوای شما، آرامگاه همه شما آتشه. هی مولاکم، این هی مولاکم به تعبیر حقیر اینطوره، گویا اینا در این نقطه رسیدن به نقطه تنبه و بیداری، هی میگن مولای مولای، خدا رو صدا میزنن، مناجات میکنن که خدا اینا رو ببخشه. خدا در جوابشون میفهمد هی مولاکم، مولای شما آتشه، شما تحت ولایت آتش قرار گرفتید، نه تحت ولایت الله. شما به نور نرسیدید، به نار رسید. یا میشه اینجوری هم میگیم به تعبیر
دیگه که مولای شما همون پول و دارایی و ثروت دقیقا همونه که جلوه‌گر شده الان در آتش. قالب این آتش. آره. در واقع این یه مسیر نوره، یه مسیر نار. شما به نار، به آتش رسیدید. هی مولاکم و بئس المصیر، و چه بد بازگشتگاهیه. یعنی یه زمانی بت شکل مجسمه بود، حالا الان بت در واقع میشه فرزند باشه، میشه مال باشه، میشه جان باشه. من اینا رو برام میپرستم. وقتی نمیتونم از اینا بگذرم به خاطر خدا، در عمل در واقع اعتقاد من به ایناست. به ظاهر میگم خدا خدا خدا، ولی دلم پیش اوناست. قشنگ میفهمد قرآن کریم افرأیت من اتخذ الهه هواه. اینه کسی که اله خود را، خدای خود را هوای نفسش قرار داده. هوای نفس چیه؟ همین گرایشات ما به امور ظاهری و مادیه که اگر گرفتارش بشیم زمین گیرمون میکنه، و اگر گرفتارش نشیم ازش استفاده درست ببریم در راه خدا، خودش باعث حرکت ما خواهد بود. بله. ما فرصت داریم هنوز. بله، من در خدمتتون هستم. این آیات، یعنی آیات 12 تا 15 سوره حدید، دسته سوم فضای انذار و تبشیر داره. بشارت میده برای تحقق ایمان حقیقی که گفتیم با انفاق به دست میاد. هشدار میده نسبت به گرفتار شدن توی فضای دنیاگرایی. اما تفکیک خاصی توش هست که تو قرآن کمتر به چشم میخوره. من اینو میخوام دقت خاص بهش بدم. توی قرآن کریم معمولا وقتی میخواد انسانها رو تو بهشت و جهنم تقسیم کنه، میگه مؤمنین، منافقین، مؤمنین، کافرین. مرد و زن رو تفکیک نمیکنه. و ماها تو فهم قرآن یا تفسیر قرآن میگیم مذکر آمدن اون کلمه ها از باب غلبه است. یعنی وقتی میگه مردان مؤمن، مرد و زن همه از باب غلبه. اینجا تفکیک کرده مردان مؤمن، زنان مؤمن، مردان منافق، زنان منافق. چرا این تأکید رو میکنه؟ چرا؟ چون وقتی ما تو فضای جهاد و گذشتن از مال و جان در راه خدا هستیم، ممکنه تصور بشه که آقا بحث مردانه است. خدا داره راجع به مردا صحبت میکنه. کی قراره بره جبهه؟ کی قراره بره جنگ؟ کی قراره بره نمیدونم لبنان، سوریه، هر جایی برای دفاع و فلان؟ و مردان و خانوما. این موضوع ربطی به زنان و حتی انفاق. آقا کی بالاخره مسئولیت اقتصاد خانواده رو به عهده داره؟ مردان. اونا باید این کار انجام بدن، کاری با ما نداره. خدا تاکید میکنه این بحث مرد و زن نداره. در حقیقت اگر اون جایگاه زن در بستر خانواده به درستی دیده نشه، خودش متوجه حساسیت نقش خودش نباشه، که اگر من نقش خودم رو درست ایفا نکنم در قبال همسر، در قبال فرزند، در قبال خانواده، مسائل تربیتی خانواده، مسائل اقتصادی خانواده و صبری که میکنم تو ابتلاعاتی که پیش میاد، اگر من نقش خودم رو درست ایفا نکنم، اون مرد خانواده هم نخواهد تونست به وظیفه خودش به درستی عمل بکنه. ما میبینیم چه بسیار از تعلل‌ها و جاموندن‌ها از جبهه‌ها برمیگشته به چی؟ به اون عدم آمادگی که تو خانواده ها بوده. چه بسیار بخل‌ها میتونه برگرده به اون عدم آمادگی خانواده برای گذشتن از مال یا برای انفاق در راه خدا. پس مسئله سوره حدید یک مسئله مردانه صرفاً نیست. هم مردان مؤمن، هم زنان مؤمن، همه مکلفیم که بر اساس این سوره آماده بشیم، خودمون رو تربیت کنیم برای انفاق در راه خدا، گذشتن از مال و جان. جبهه مقاومت هم امروز همینو میخواد که انشالله ما به این بلوغ برسیم و اون پیروزی. الحمدلله میبینیم بعضی وقتا خانوما پیش قدم ترن از آقایون. لطف خدا. صف وای میستن همه داراییشون که یه چند تیکه طلاست که جمع کرده بودن، حتی شاید اونو نگه داشته بودن برای روز مبادا، میبینن چه روز مبادایی از الان بهتر میان وای میستند و یادگاری های عقد و عروسی و ازدواجشون رو بعد سالها در طواق اخلاص میذارن و ایمانشون رو میخوان اثبات کنن به تعبیر شما با انفاقی که میکنن. بله. و به نظرم این اتفاقات وقتی به شکل دست جمعی رخ میده، اون یدالله مع الجماعه هم مضاعف بهش برکت میده و اتفاقات خوشایندی رو و نوید بخش اتفاقات مبارکی خواهد. 100%. به نظر من جلب رحمت خداست و ما هممون مشتاقتر میشیم، امیدوارتر میشیم که این جهادهای با مال و با
ثروت و دارایی و فرزند و جان و همه جوره، انشاءالله. اینا ما رو رهنمون بکنه به اون جهاد اصلی که جهاد امام زمان هست و قیامشون هست، انشاءالله ما هم پا به رکابشون باشیم. انشاءالله. 2 دقیقه فرصت داریم برای جنبندی. بله، من میخوام در این 2 دقیقه اشاره کنم به اینکه ما تا اینجای سوره مسیری رو آمدیم. من میخوام بگم به یه تعبیری انگار سوره اینجا حرفش رو زد تمام شد. تقریبا به نیم سوره رسیدیم. بله. 29 آیه از 15. دقیقاً. اون حرفه زده شده. حرفه چی بود آقا؟ بر پایه توحید. سیاق اول، دسته اول 1 تا 6 باید به ایمان و انفاق توأم و با هم، ایمانی که با انفاق امضا میشه برسید، این دسته دوم. و اگر رسیدید به اون نورانیت میرسید، دسته سوم. در غیر این صورت گرفتار نفاق و ظلمت تو قیامت هستید. خب این 3 دسته اومده، حرف زده شده. از اینجا به بعد قرار ما تو سوره حدید چی بشنویم که من میخوام یه آمادگی ذهنی بدم، انشالله عزیزان و بیننده های این برنامه آماده بشن برای مطالعه. از آیه 16 تا 24 رو ما دسته 4 این سوره میدونیم و توی این دسته در چند جلسه صحبت خواهیم کرد. اینجا خدا میخواد ریشه یابی و درمان ارائه بده. دقیقاً چه بینش هایی لازمه که ما اهل انفاق در راه خدا بشیم، ایمانمون رو بتونیم با انفاق اثبات کنیم و از چه بینش هایی باید دوری کنیم، چه بینش های غلطی مانعه. پس چه بینش هایی اقتضای انفاق میکنه، ما رو به انفاق تشویق میکنه، چه بینش هایی جلوشو میگیره، چه گرایش ها و رغبت هایی به ما کمک میکنه، چه رغبت هایی مانعمون میشه. یعنی مثل یک عمل جراحی روی ذهن و روح انسانی که میشنوه، شنیده باید انفاق مال و جان کنه، نمیتونه. این که نمیتونه حرکت کنه نیاز به درمان داره و ما انشالله تو دسته بعد، یعنی آیه 16 تا 24، این سیر درمانی رو به دقت در چند جلسه مطالعه خواهیم. چقدر خوب، چون هم برای من این سوال پیش اومده بود که حالا حتما برای مردم هم همینطور که خب حالا این مشکل هست، اگر کسی واقعا نمیتونه به هر دلیلی این کار انجام بده، راه علاجش چیه؟ چطوری باید شناسایی بشه، چجوری درمانش بشه؟ که قرآن کریم روشش همینه، مسئله رو مطرح میکنه، افق رو طراحی میکنه، سپس راهش رو باز نسخه میپیچه. خیلی هم عالی. آقا خیلی ممنونم. سلامت باشید. مثل همیشه بحثا خیلی منظم، متقن، دقیق و پیوسته و پویا و دلنشین استفاده کردیم. اجرتون با صاحب قرآن کردیم. ممنونم از شما، از بیننده‌های عزیزمون هم کمال تشکر. زنده باشید. خیلی ممنونم که تا پایان برنامه خودتون رو تماشا کردید. نقطه نظری هم دارید میتونید از طریق این پل‌های ارتباطی که در خلال برنامه زیرنویس شد استفاده بکنید و انتقال بدید. 162 شماره روابط عمومی سازمان هم جای خوبیه برای اینکه شما اعلام نظر بفرمایید. اینا همش کمک میکنه برای رشد و ارتقای کیفی و کمی برنامه یاد خدا. هر آنچه که اینجا اتفاق میفته به خاطر شماست، پس بنابراین خودتون تنظیم کنید که چی دوست دارید توی برنامه اتفاق بیفته. التماس دعا یا حق. خداحافظ.